من تا حالا اینا رو تنها دستم کردم؟ نه نکردم. یادت رفته؟ اینا رو همیشه خودت باید دستم بکنی. خب پس دلیل اصلیش این بوده. بیا ببینم. خب اینم از این تموم شد. بفرمایید. حالا راحت شدی؟ پس یادت رفته؟ آره خب یادم رفت. یه اشتباهی شد دیگه. هنوز عصبانی؟ آخه به خاطر همچین چیز کوچیکی؟ آخه چرا یادت رفت؟ خب اشتباه کردم دیگه. پس گوشمو به نشانه ندامت میگیرم. منو ببخش دیگه، هیچ وقت از این اشتباه تکرار نمی کنم.